سلام دوستای گلم، به کانال من خوش اومدین. امروز قراره داخل این ویدیو آموزش کامل ترمیم اکریلیک یا پودر رو با هم دیگه ببینیم. من زیر سطح کارم رو انجام دادم، با یه پد و کلینزر سطح ناخنم رو تمیز میکنم. دقت داشته باشید که حتما یه خط و خش یک دست داشته باشیم و اینکه یه مانیکور تمیز انجام بدین که زمانی که دارید مواد گذاری میکنید مواد به پوست یا کوتیکولتون نچسبه. اگر دوست داشتین من آموزش 0 تا 100 مانیکور کمبیو براتون توی کانالم گذاشتم، لینکش رو اینجا میذارم، حتما این ویدیو رو هم ببینید. پودر و لیکویدم رو آماده میکنم. انقدر باید مانیکورتون تمیز باشه که وقتی اینجور برس مواد رو زیر ناخن میکشین، زیر کوتیکول، هیچ گونه پوست یا پودری باقی نمونده باشه. این خیلی کمکتون میکنه که یه ترمیم تمیز داشته باشین که بعد از اینکه به تایم ترمیمش رسید هیچ گونه هوایی نگیره ناخن مشتریتون. البته قرار کلی نکته دیگه هم یاد بگیریم که ناخنای مشتریتون دیگه هوا نمیگیره. اول دهیدراتور استفاده میکنیم یا همون ضد قارچ که کارش اینه که سطح ناخن رو اگر چربی یا آلودگی داشته باشه پاک میکنه، رطوبت ناخن رو از بین میبره و مواد رو بهتر به ناخن اتصال میده. بعد از اونم حالا با توجه به اینکه صدف ناخن مشتریتون چربه یا چرب نیست، میتونید از اسید پرایمر یا پرایمر غیر اسیدی استفاده بکنید. من از اسید پرایمر استفاده میکنم. اضافهش رو یه مقداری میگیرم و چند تا نقطه روی قسمتی که ناخنم رشد کرده میذارم، خودش پخش میشه. چند ثانیه بهش تایم بدین. توی ویدیو راز موادگذاری آدامسی من تمام قلقایی که شما میتونید با انجام دادنشون یه مواد آدامسی داشته باشین رو گفتم بهتون. اگر دوست داشتین میتونین اون ویدیو رو هم ببینین، لینکش رو براتون اینجا میذارم. خیلی آروم یه مواد آدامسی نزدیک ریشه پیاده میکنم. یک مقداری با قلمم فشار بهش آوردم که پخش بشه، ریشم گرد در بیاد. حتما دست مشتریتون رو به پایین باشه که مواد توی ریشه بر نگرده. بعد از اینکه گردی کل ریشه رو در آوردم و کل سینوس و دور تا دور ریشم مواد داشت، اضافهش رو به سمت پایین میکشم که صاف و یک دست شه. یه گلوله مواد نسبتاً بزرگتر و یک مقداری سفت‌تر برمیدارم برای لبه آزاد. اول تقسیمش میکنم روی کل لبه آزاد ناخن، بعد اونو به سمت ریشه فید میکنم. اگر جای بیرون زدگی داشت میتونید با شکم قلمتون اونو اصلاح کنید. اگر موادتون رو آدامسی بردارید، من الان نیمرخ ناخن رو نگاه میکنم اینجا فرو رفتگی داره، میتونم اونجا رو یک مقدار دیگه این مواد بذارم. اگه موادتون رو آدامسی بردارید، اون تایمی که میخواید که مواد رو فرم بدید قبل از اینکه خشک بشه رو دارید. اگر دوست داشتید اون ویدیو مواد گذاری آدامسی رو که راز مواد آدامسی اکریلیک رو حتما ببینید که این مشکل برای شما کاملا حل بشه. مواد اون قسمت هم که گذاشتم با فشار خیلی کم فیدش میکنم رو کل ناخن. دوباره نیمرخ رو نگاه میکنم، احساس میکنم ریشه یک مقداری باز مواد میخواد، چون من دوست دارم که ریشه ناخن اون بیلیک و برجستگی رو داشته باشه. یه گلوله دیگه این قسمت میذارم. این گلوله خیلی نسبتاً شل باشه، بعد پخشش میکنم. نباید اجازه بدید هیچ گونه مرزی به وجود بیاد، یعنی جوری باید فید بشه که معلوم نباشه شما یک قسمت دیگر رو باز مواد گذاشتید. الان نیمرخ رو که نگاه میکنم اوکیه، ما بقیش توی سوهان کشی اصلاح میشه. یه نکته خیلی مهم که باید بهتون بگم، بعد
از اینکه پرایمرمو زدم روی ناخن طبیعی، روی اون قسمتی که مواد هست و من ناخن طبیعی ندارم، اون قسمتی که مواد رو قلممو یک مقداری به کلینزر آغشته میکنم، اون قسمت رو خیس میکنم. علتش چیه؟ زمانی که شما میخواید مواد بذارید روی ناخن، اگر این قسمت مواد گذاشته شده ای که از قبل شما سوهان کشیدین خشک باشه، موادتون خیلی سخت روی این حرکت میکنه و ممکنه یک مقداری زیرش هوا یا حباب ایجاد بشه. اگر شما خیسش کنین، این خیسی مواد رو میکشه توی خودش و خیلی راحت تر به سمت پایین میاد و حالت میگیره. گلوله دیگه بر میدارم. تمام مراحل دقیقا مثل همن و تکرار میشن. اول ریشه رو میذاریم، بعد لبه آزاد رو میذاریم، بعد قسمت اپکس ناخن رو چک میکنیم. اگر کم بود، فرو رفته بود و یا اون بلیکی که ما میخواستیم و نداشت، اون قسمت هم یک مقداری مواد میذاریم. اگر ناخن مشتریتون کوتاه بود، شما با 2 مرحله مواد گذاری هم میتونید انجامش بدید، اما چون قد این ناخن بلنده، تقریبا توی 3 مرحله مواد گذاری میشه. سطح مواد رو خیلی آروم با فشار کم، اصلا نباید فشار به قلمتون بیارید که مواد رو اصطلاحاً له کنه یا فرو ببره. با فشار خیلی کم سطح مواد رو صاف کنید، دیواره ها رو با دیواره قلمتون صاف کنید که موادی بیرون نزده باشه. به همین راحتی. خداحافظ.